سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به ویدیو دیگه. اولین باره که دارم یه همچین سبکی رو تو کانال یوتیوب پگی فکس میذارم. من پگا همتون خوب منو میشناسین. توی چنلم هم کلا در مورد هر چیزی که به رقص و رقصیدن مربوط باشه صحبت میکنیم. آقا رسید روز موعودی که ما قراره به کامنت های منفی که زیر ریل شهناز تهرانی توی اینستاگرام گذاشتم جواب بدیم. همتون خوب میدونید که این ریل در مورد خانم شهناز تهرانی، در واقع شاید هم خیلیتون ندونید، یه جورایی مطرح شد که من یکی به نر زدم یکی به میخ و حقیقتا دوست داشتم این ریل رو بذارم برای اینکه حدس میزدم، گمان میکردم که بازخورد خوبی داشته باشه، ولی واقعا نه در این حد که توی یک روز به 2 میلیون ویو برسه و 50,000 تا کامنت بذارن. البته الان فکر کنم شده 3,600، ولی خب تو 2 روز خیلی برای من عجیب غریب بود که مثلا هر نیم ساعت باز میکردم همین نوتیفیکیشنام 100 بود. یه چیز عجیب غریبی. شاید هر کسی در وهله اول خیلی خوشحال بشه که واو مثلا چه کار کردم، چون من نزدیکی فکر کنم 8,000 تا یا 7,000 تا فالوور فقط به خاطر اون پست گرفتم. اون ریل تازه پستم نبود. و ببخشیدم یه جایی هم هستش که کنار خیابونم و اینا یه خورده ممکنه سر صدا باشه. من خونه میکروفون ندارم، برام گفتم الان که تایم دارم و بیرونم و یه اوقات فراغتیه بیام و اینجا براتون اگه بذارن ویدیو رو ضبط کنم. آره خلاصه ببین کامنت ها خیلی زیاده، در این حد که حتی من دیشب پریشب رفتم کامنت ها رو بخونم، انقدر زیاد بود نمیدونم. حالا ببین پرنده پر نمیزده، من اومدم ویدیو بگیرم اتوبان شد. قانون مورفی. تا الان هیچ کس نبود اینجا، هیچ کس، و من به خاطر خلوتی زدم بغل. خلاصه مثل اینکه من مزاحم بقیه‌ام. ببین کامنت ها عجیب غریبه و اصلا قرار نیستش که فقط تو یک پارت ما به این کامنت ها جواب بدیم، چون تعدادشون زیاده و خیلی کامنت های عجیب و غریبی هن که واقعا لازمه راجبشون حرف زده بشه. یعنی من دوست دارم که شمایی که دنبال کننده فرق نداره، چه پیج اینستاگرام من چه کانال یوتیوب من هستی، به هر حال دنبال کننده من هستی، خیلی دوست دارم که اینها رو، این زاویه دید و تفکرات خودمون نسبت به کامنت ها و تفکرات آدمای دیگه ای که حالا بعضی وقتا قضاوت میشه، بعضی وقتا حالا هر چیزی که میشه رو به سمت من روانه میکنن، من بیام و در موردش باز مثلا باهاتون صحبت بکنم. حقیقتا یه سریاشون نگاه کنین زمان امتحانا نوشتم اینجا، منتها این پارت یک اختصاص داره به کامنت های پرتکرار، یعنی بیشترین کامنت هایی که میذاشتن اینا بوده. خب بعدم میرسیم به تو پارت های بعدی به کامنت هایی که حالا یه خورده تخصصی که یعنی حرف در موردشون بیشتره و اتفاقا جای بحث بیشتری هم داره. خب ببین پرتکرار ترین کامنت که حالا مغزش یعنی تهش یه حرف بود ولی خب به شکل‌های مختلف بیان شده بود، این بود که به تو چه؟ اوکی، من اینو بابتش یه ریل هم گذاشتم ولی لازمه که تکرار بکنم. قربون شکل ماه همتون بشم، ما توی دنیای مجازی چیزی به عنوان به تو چه به من چه نداریم، چون ماها دانشمند و فیلسوف که نیستیم. ما جهت تحقیقات علمی و پیشبرد پروژه های متفکرانمون و ثبت اختراعاتمون که تو فضای مجازی نمیان. آره ما هممون برای اوقات فراغت میایم و میایم که ببینیم کلا تو دنیا چه خبر، میایم ببینیم فلان بلاگر چیکار میکنه. اصلا این که ما میریم هر کسی رو پیجش رو فالو میکنیم به خاطر حس کنجکاوی ماست، میخوایم ببینیم طرز فکر اون آدم چیه، لایف استایلش چیه، سبک زندگی کردنش به چه صورته. درسته من غیر منطقی که نمیگم، هر جا غیر منطقی بود برام در این حال که ویدیو رو میبینی کامنت کن، بگو مثلا پگا دقیقه فلان حرفت غیر منطقی بود به این دلیل. چون وای اصلا هیچ کس میدین 2 ساعت من گشتم اینجا رو پیدا کردم از خلوتی، حالا نگاه اصلا دیوونه خونه شده. عذر میخوام ببخشید. آره
اصلا به تو چه به من چه بر نمیداره که یعنی چی؟ شما میری یه نفر رو فالو میکنی، بعد هر موقع به مزاجت خوش نمیاد میگی به تو چه؟ بچه ها، نه اینکه من تفکراتم به اون آدم باشه، من اون آدم رو اصلا تایید نمی کنم به هیچ عنوان، ولی میخوام یه اسمی براتون بیارم همین اول ویدیو که یادآور این باشه که اتفاقا ببین 100% آدمایی که زیر پست من اومدن گفتن به تو چه، فضول کار بدیه، زندگی هر کسی به خودش مربوطه، 100 و قطع به یقین من رگمو میذارم، اصلا به این جمله اعتقادی ندارم. ماجرای الهام چرخنده رو یادتونه که حجاب نداشت، حالا مثلا میشه گفت شاید بعضیا میگن بد حجاب یا کم حجاب بود، ولی چادری شد و اصلا به یک سمت و سوی دیگه ای رفت. چطور اون موقع ما نمیایم بگیم زندگی هر کس به خودش مربوطه؟ چرا اون موقع نمیگیم؟ چرا در مورد یه کسی که فسق و فجور میکنه و ما حالمون بده چون باهاش عیش کردیم و شبمون رو زیر پتو باهاش به سر گذروندیم، اگه یه نفر میاد یه حرفی میزنه اینجا میشه زندگی شخصی، اینجا میشه به تو چه؟ آره، من رفتم خوندم زیر پستای الهام چرخنده رو، زیر پست پسر الهام چرخنده رو رفتم دیدم، همون موقعی که حالا فعالیتش، الان نمیدونم پیج داره یا نه، و همه این آدم ها یک قشر بی فرهنگی هستن که 80% جمعیت داخل ایران رو تشکیل میدن. بهتون بر نخوره، اگه شما از اون 80% هستی بهت برخورده، میگن حرفو بنداز زمین صابش برمیداره. ولی چیزی که میخوام بهت بگم اینه که همه، یعنی متاسفانه بی فرهنگی در ما موج میزنه و چون بینمون تفرقه هست، اصلا ما از خودگذشتگی و یک دستی و یک پارچگی و هم فکری با هم نداریم و این 80% نادان، ببخشید، و جاهل و کم فهم هستن که سیل عظیمی از مردم کشور ما رو تشکیل میدن. این یک واقعیت تلخیه که چه شما بپذیری، چه بهت بر بخوره، چه بر نخوره، این واقعیت تغییر نمیکنه. اوکی؟ و این به تو چه به من چه زمانی صدق میکنه که شما واقعا اعتقادی به این موضوع نداشته باشی. ضمن این که حالا یه زاویه دید دیگه هم میخوام جواب بدم به این سوال، به این کامنت که مثلا میگن به تو چه. خب یعنی اون کسی که بر من این کامنتو میذاره به این اعتقاد داره که زندگی هر کس به خودش مربوطه، درسته؟ خب زندگی منم به خودم مربوطه. دیدین ما پر از تناقضیم، دیدین ما همش شعاریم، بلا بلا بلا، فقط حرف میزنیم و هیچ کدوم اندازه گفته هامون نیستیم. خیلی جالبه، شاید باورت نشه. بذار اینو آخرش بگم، الان نگم که زوده. خب ببین، اولین کامنت خیلی بامزه است. نوشته اگر انقلاب نمیشد الان حقوق بازنشستگی داشت و احتیاج به کار نداشت. خانم محترم، اشکال از ملت و ما هست که تو این سن مجبور کار کنن. در مورد خانم شهناز تهرانی میگن دیگه. اگه انقلاب نمیشد الان حقوق بازنشستگی داشت. ایشون تو کاباره ها کار میکردن، کاباره ها استخدام میکردن، یعنی شما الان من برم جاهای دیگه استخدام میشن و حقوق بازنشستگی به رقاصه هاشون میدن. بابا فیزیکمون تو کشوره تو یک محدوده‌ایه، مغزمون چی؟ یعنی ما اعتقادی به آپدیت شدن مغزمون نداریم. بابا این گوشی آشغالی که ما دستمونه، من همین اندروید رو میگم، هر 3 ماه به 3 ماه آپدیت میده. چطور ما تکنولوژی رو، این چیزی که دستمونه، دوست داریم آپدیتش کنیم، به روز بشه، همیشه به روزترین ها رو داشته باشیم، بهترینش رو داشته باشیم، ولی مغزمون باید پوسیده باشه، مغزهای کوچک زنگ زده. مغزو نمیخوایم آپدیت بکنیم. کی گفته؟ میشه برای من فکت بیارین؟ آقا من ناآگاه، من نادان، شما که با تجربه ای، شمایی که عاقل هستی، برای من فکت بیار ببینم کجای دنیا کدوم کاباره استخدام میکنه رقاصه هاشو و بعد از گذشت سالها اونها رو بازنشست میکنه و حقوق بازنشستگی بهشون میده. خانم شهناز تهرانی رقاصه بودن تو کاباره، شغل دیگه‌شون بازی توی فیلم هایی بوده که اصلا خانوادگی نبوده، فیلم های مثبت 18 سال. یعنی الان خانم الکسیس تگزاس هم حقوق بازنشستگی میگیره اونجا که آزادی هست.
آخه یه چیزایی بگیم بگنجه، بعد بامزه است. تقریبا میشه گفت بالای 60% کسایی که بر من کامنت توهین گذاشتن بالای 50 سال سن داشتم. ببین باورتون نمیشه، ولی من بعضیاشون رو میرفتم توی پیجاشون و نگاه میکردم، مثلا یه خانم 60 ساله است یا آقای 70 ساله است، یعنی قشنگ معلوم بوده و اکثرا هم آقاهای سندار خیلی تعصب خانم شهناز تهرانی رو کشتن. احتمالاً تو دوران جوانیشون زیر پتو شب تو تاریکی خیلی خاطراتی با آها اوهای خانم شهناز تهرانی داشتن. حالا میرسیم به اونجا. این از جواب این دوست عزیزمون. یکی کامنت گذاشته نوشته تو هم کمتر از اون نیستی. خب من بیشتر از اونم. میبینی چقدر مغزها واقعا پوکه، یعنی انگار کرم خورده، ظاهر آدمه ولی تو خالیه. مثل چی میگن تاکسیدرمی شدن، مثلا آدما کالبدشون خالی شده و توشون مغزشون با کاه پر شده، اصلا فکر نمیکنن. آخه خب این کامنتو گذاشتی منو دیس کنی، خب تو تعریف کردی از من، خب خودم هم میدونم که من خیلی بیشتر از خانم شهناز تهرانیم و کمتر از اون که نیستم، هیچ بیشتر از اونم. قشنگ بود. میدونی انقدر آدم ها سریع هرس میخورن و انقدر یهو به پنجره باوراشون من سنگ زدم که اینا اصلا یهو حالی به حالی شدن و هول بودن که یه چیزی بنویسن اون هرسه اون غضب خالی بشه. زهر مار. اون هرس خالی بشه و وقتی اینطوری میشه دیگه اینا فکر نمیکنن، مغز اصلا کار نمیکنه. من مانتوی مامانم پوشیدم. آره نمیخوام از ماشین پیاده شم دیگه، جایی میخواستم برم که تو ماشین بود. شاهین جون برای ما کامنت گذاشتن که به تو چه فضول، به تو مربوط نیست، انقدر قصه بخور تا بمیری. بابا این گوشی ها رو که میخوایم مامان باباتون بدیم براشون وی پی ان و فیلتر شکن نصب کنین، یه صحبت ریزی باشون داشته باشین، یه سری پیجای روشنفکر رو براشون فالو کنین، حداقل آگاه بشن. شاهین جون عزیزم اینقدر قصه بخور تا بمیری. اصلا شما از کجا به این موضوع رسیدی که من قصه خوردم؟ بعد اصلا مگه قصه داره؟ اصلا من تو اون ریل برگشتم گفتم من کاری ندارم که با 70 سال سن دارن چطوری حالا به شکل قبل گذران زندگیشونو میکنن، ولی موندم که چطور با این اکستنشن ها اکستنشن مجانی اینطور میاد قصه چرا بخورم. نمیدونم با مزه بود. زهر مار. وای خاک بر سرم، باورتون نمیشه من گشتم. عجیبا غریبا. خب نوشته یه نفر دیگه لطفا کسی را قضاوت نکنید، خدا او را زیبا آفریده. سوسماس. مگه من گفتم خدا او را زشت آفریده؟ اصلا به من چه که خدا یکی رو زشت بیافرینه یکی رو زیبا، اصلا بحث ما سر این چیزا نیستش که. آخ بچه ها من یه ماشین جلوم وایستاده که امیدوارم زودتر حرکت کنه. اینقدر دوست دارم فانتزی من از این چیزا داشته باشم. مثلا راننده پژو حرکت کن. آره لطفا. من کسی رو قضاوت نکردم، من اومدم گفتم کاری ندارم با 70 سال سن چطوری دارن امرار معاش میکنن، یعنی قشنگ گفتم کاری به این موضوع ندارم، یعنی خواستم بگم من اینو میدونم ولی فعلا کاری بهش ندارم، چون قرار بود از اولم تو ذهنم این بود که ریلای بیشتری براشون بسازم، برای همین گفتم حالا کاری با این ندارم. بعد نوشته که ممکنه بفرمایید شما چرا امرار معاش میکنی؟ اینقدر ما سطحی نگریم. من تو اکثر یعنی فکر کنم راحت از وقتی که شروع کردم دوباره فعالیت میکنم توی کپشن پستام همیشه پیج پیگی لایف رو من منشن میکنم، تگ میکنم و توضیح میدم که بچه اگه مثلا لباس رقص و اینها خواستین اینم پیج مثلا لباس رقص و این هست. یعنی حتی نمیکنن کپشن رو بخونن. خیلی برای من عجیبه و من یه ریل میبینم، حالا فرقی نداره چه از بدی چه از خوبی جلب نظرمو میکنه، امکان نداره. یعنی اولین کار اینه که من کپشن رو میخونم و اگر خیلی دیگه عمیق رو من تاثیر گذاشته باشه سری میرم تو پیج اون آدم میگردم، اگه استوری داشته باشه حتما میرم استوریشو میبینم، یعنی ببینم اون آدم کیه چیه. میدونی این آدم ها
که مثلا میخوان منو بترکونن حتی اینقدر دقت نداشتن کپشن رو بخونن. خیلی بر من عجیبه اینقدر سطحی نگاه به همشون هم شعارشونه که قلاوات نکنه پاپ بگرا. حالا با مزد ممکنه یه سری هم بیان به من بگن که خنده های عصبی تو برا ما نریز بیرون. نه قربونتون بشم، من کلا آدم شادیم روان شادم، انرژیم خیلی زیاده و خنده عصبی ندارم. من عصبی بشم پاره میکنم. آره پاره میکنم. بعد الان شما عصبانیت من نمیدونید، مگه آدم عصبانی میشه میخنده؟ آره اینم از این نوشته. ممکن خب اینا که گفتم پیگی لایف. بچه‌ها من پیگی لایف رو هنوز میدونین واقعا وقت ندارم. یه سری کارهای جدیدم هست، هیچ عکس و فیلمی ازشون نذاشتم. کلی کارهای جدیدم قراره که توش گذاشته بشه، ولی من واقعا تایم ندارم. ولی به زودی پیگی لایف هم راه میفته. آقای ابراهیم بر ما نوشتن با عرض معذرت لطفاً با هنرمندان کاری نداشته باشین، حیف شدن، مردم به چنین هنرمندانی نیاز دارن. مردم به امثال خانم شهناز تهرانی نیاز دارن؟ چه نیازی؟ نیاز جنسی؟ نیاز جنسینگ؟ چه نیاز؟ الان شما مثلا خانم شهناز تهرانی چه نیازی در شما رو برطرف میکنه؟ توضیح بدین آقا، جواب بدین. اگه آقا ابراهیم که امکان نداره بیاد اینو ویدیو رو ببینه، خودش نیست، ولی کسایی که هم فکر ایشونن و این سوال رو دارن به من جواب بدن. الان چه نیازی از ایرانی ها رو خانم شهناز تهرانی رفع کرده؟ بذار این خانم رد چه وایسا. آره نیاز فقط چیز دیگه، نیاز دیگه ایشون رفع کنن مثلا؟ نمیفهمم واقعا. جواب بدین. شاید من متوجه منظور این دوستان نمیشم. اگر شما درستش رو متوجه میشین من رو شیرفهم بکنین و توی کامنت ها برام بنویسین. یه نفر نوشته رد شد زودتر یا اول خانم تهرانی هر کاری میکنه مهم اینه که بهش میاد و ایشون هنرمنده. بهش میاد خب بیاد، خب نیاد بره، بیاد به من چه؟ خب اوکی باشه، خواستم حالا نظرشون رو بدن دیگه، ولی بر من عجیب بود. بعد قسمت دوم نوشته که و ایشون هنرمنده. ببین بچه ها هنر چی از نظر شما؟ یه چیزی مثل بدن نمایی، مثل آه و اوه کردن و چشم خمار کردن و اینجوری اینا چیزی نیستش که خلاقیت باشه. اینها غریزی در ذات همه آدم ها ولو در خانم ها بیشتر وجود داره. این چیزی خدادادیه. از نظر شما آخ و اوخ کردن هنره؟ یعنی پس الان میخوان مثلا اسکار بدن به خانم الکسیس تکساس، هم ایشون هنرمنده دیگه. خانم شهناز تهرانی هم یه چیز تو مایاست، فقط شورتو در نیاورد، وگرنه چیزی کمتر از اون آخ و اوخاش که مثل اون سکسی بازی ها و لب لیست توف زدن به لبا و چشم خمار کردن و نمیدونم پریدن رو مردا و مالیدن بدن مردا، این هم الکسیس تکساس. چه فرقی با هم دارن؟ میگم فقط اون شورتو در آورده. خانم شهناز تهرانی دیگه انقلاب شد نرسید شورتو در بیاره. بعد الان هم اومده به خودش لقب بانو داده. شما بانو، شما دوشیزه هستن خانم شهناز تهرانی عزیز، ولی ما فراموش نمی کنیم کارات موجوده. حتی اگه بخوایم خودمونم به نفهمی بزنیم، فیلم های مبتذل شما که اصلا خانوادگی نبود و فیلم های مال بزرگ سال فقط بود موجوده. آره. بعد چرا من میام صفحه دوم؟ یه نفر نوشته عزیزم به تو چه، سرت تو قبر خودت باشه، هیچ کس حق دخالت در مورد کسی نداره، هر کی در قبال خودش مسئولیت داره. خب منم در قبال خودم مسئولیت دارم. خیلی خوبن گلم، برو برس به زندگیت. یعنی شما فکر کردی من یک ریل 1 دقیقه گذاشتم از زندگیم زدم؟ وای
چقدر شما کوتاه فکر و ناتوانین که یعنی فکر میکنین یک ریل 1 دقیقه‌ای ضبط کردن و آپلود کردن در اینستاگرام باعث میشه من از زندگیم زده بشم، نتونم به زندگیم برسم، که شما یک ریل 1 دقیقه‌ای دید میگی برو به زندگیت برس. یعنی شما اینقدر تکبودی که چرس کنم بدون بود هستی که فکر میکنی اگه یه نفر مثلا یه ریل میذاره تو اینستاگرام به کارهای دیگه زندگیش نمیرسه. اینقدر شماها کنسلین. عجیبه برام. بابا ما خانوما ذاتاً چند بعدی هستیم. ما کسایی هستیم که میتونیم رانندگی کنیم، همزمان با موبایل حرف بزنیم، نمیدونم 1000 تا کار دیگه هم بکنیم، یا تو خونه کار خونه. ما ذاتاً تک بعدی نیستیم، چند بعدیم. بعد شما فکر کردید نمیدونم مثلا انگار که اینا مریخی هن. انگار از یک فسینه از سیاره دیگه اومدن. عجیبه. بعد نوشته که برو برس به زندگیت. البته من طرفدار خانم تهرانی هم نیستم، فقط فرهنگ داشته باش. یعنی من یه ریل گذاشتم آدم بی فرهنگیم یعنی تو تعریف فرهنگ، یعنی من برم الان فرهنگ لغت رو بیارم و کلمه فرهنگ رو معنی کنم، توش نوشته هر کی ریل میذاره و نظر شخصش رو میگه بی فرهنگه. خیلی بانمکین خیلی بانمکین، ولی ریدین تو مملکت، گوه زدین به فرهنگ ما همین شماها. آره. بعد نوشته فرهنگ داشته باش، کاری داری که اینو گذاشتی. استیکر خنده. در مورد الهام چرخنده صحبت کردیم دیگه. آره همه شما رفتیم. من خیلی بدم میاد از الهام چرخنده، خیلی بدم میاد، اصلا کاری ندارم، ولی همون موقعشم که این اتفاق افتاد و یه سری حرکت های اینطوری هم میکرد، من اصلا برام مهم نبود که برم وقت بذارم برم کامنت مثلا بذارم به یارو فوش بدم، ولی میدیدم که چه فوشایی بهش میدن اونجور مواقع. آره فضولی ربط داره به مردم. آره ما ملت هستیم که پر از تناقضیم. پورانجونو نه اول اینو بخونم. اگه کاری نداری چرا داری تو کار مردم فضولی نکن، برو به کارت برس، از تو خوشگل‌تر. خب از این که از ما خوشگل‌تر یا زشت‌تره که به من ربطی نداره. قیافه هر کس رو تا جایی که خدا بهش داده و حالا عمل زیبایی نکرد و دستی نبرده، خدا آفریده. و خیلی من احمق باید باشم که بخوام چهره اون آدم، اسم اون آدم یا هر چیزی که شخصی و خودش در اون دخالتی نداشته رو بخوام به تمسخر بگیرم. هرگز این اتفاق نخواهد افتاد در من. بعد یک نفر دیگه پوران جون سب کن. آها بعد نوشته اگه کاری نداری چرا داری تو کار مردم فضول میکنی. من نگفتم کاری ندارم، گفتم به اون که اونطوری داره کار میکنه کاری ندارم، ولی من موندم با اکستنشن. ببین گوشم خوب نمیدن. عجیبه. بعد همین آدما فقط میان زارت و زورت آزادی میکنن. آقا جان آزادی بیان اولین قدم براش اینه که ما پذیرش داشته باشیم و اصلا بفهمیم که آزادی یعنی چی. وقتی ما درکی از کلمه آزادی نداریم امکان نداره بهش برسیم. من مورد همه شما 100 سال زنده، امکان نداره. وقتی ما هنوز نمیفهمیم که آزادی بیان یعنی اصلا نیازی به معنی نداره. آزادی بیان یعنی هر کس آزاد هر بیانی داشته باشه، با هر لحن، به هر شکل و در مورد هر چیزی میتونه نظر بده. حالا یا ما باهاش موافق هستیم لایک میدیم یا دیسلایک میکنیم و رد میشیم، یا حتی مثلا فکتمون رو براش میاریم، وارد بحث میشیم، وارد چالش میشیم، ولی توهین کردن و شعار الکی بیهوده است. بریم سراغ پورانجون که نوشتن اولا حسادت زشته، کامنت گرفتن حسادت. خانم من عکس پورانجون رو براتون میذارم. پورانجون عزیز شاید شما به ایشون خانم شهناز تهرانی حسادت کردی که شاید نمیتونی مثل اون بریزی بیرون، ولی به نظر من هرزگی، زنانگی، اوریان کردن اینها حسادت نداره. شما واقعا به همچین چیزایی حسادت میکنید که فکر کردید منم مثل شما؟ بچه ها ببخشید من قراره که برم آقای موچی رو ببینم، بعد الان بهم زنگ زد
دیگه منم باید کم کم راه بیفتم که دیر نشه. حالا این کامنت هم جواب میدم دیگه، بقیه‌اش یه صفحه دیگه مونده، البته خیلی مونده، بقیه‌اش باشه برای یه ویدیو دیگه. اوکی، اگه دوست داشتین ادامهش میدیم. بذار من خودم درست کنم. خب در مورد پوران جون میگم آره حسادت نداره این چیزا، این که یه نفر، اینو داشتم میگفتم شما به مغز آجیلی و نخودی خودتون یه ذره فشار میآوردین متوجه میشدین اگه مثلا من به شهناز تهرانی حسادت میکردم، خب راهش این بود که منم برم مثل اون بشم دیگه. درسته؟ مگه کاری که اون میکنه شق القمره؟ مثلا کاری که خانم شهناز تهرانی میکنه وای میسه سرش رو تکون میده، اینو شماها نمیتونید بکنید. بعد این کار حسادت داره، اینکه وای میسه سرش رو تکون میده؟ الان من به حسودی کردم چون من سرمو نمیتونم تکون بدم. مثلا اکستنشن گذاشتن رو کله حسادت داره؟ خب کاریه که هر کسی میتونه پول بده بره انجامش بده، این مگه حسادت داره؟ یعنی شما حتی نمیفهمید حسادت یعنی چی و حسادت کجا استفاده میشه. این زن ستیزی که در خود ما زنها هست و اون حسادتی که نسبت به پارتنرمون توی رابطه داریم رو خودمون میایم چماق میکنیم میکوبیم تو سر هم دیگه، که اگر یه مثلا 2 تا خانم هستن یه نفر کار بدی میکنه و اون یکی میاد اون رو نقد میکنه، میگیم این حسودی کرده. متاسفم برای زن ستیز بودنی که در ما نهادینه و تهنشین شده که کلنگم بزنیم این از توی میدونی این ریشه دونده، اصلا غم انگیزه، ولش کن. من اگه بخوام توضیح بدم مثلا دیگه نمیتونم بخندم، اینقدر دارک میشه داستان. اولا حسادت زشته. کامنت گرفتم با کلک حرومه. حروم خانم پوران جون که شما محجبم هستی و حلال و حروم برات مهمه، شما میای از اوریان بودن خانم شهناز تهرانی دفاع میکنی؟ دوست عزیز شما تکلیف تو اول با خودت مشخص کن. اگه به حلال و حرام اعتقاد داری، لوندی توی کابارو، رقاصی کردن و آخ و اوخ کردن توی فیلم و لخ شدن و زیرخوابی مردای دیگه و اینکه همه مردای سینما با تو خاطره داشته باشن، این از هر حرومی حرومتره دوست عزیز. پوران جون، مامان پوران. بعد نوشته که از این که آبرو ببرید عزیز نمیشید. اولا که کی خواست عزیز بشه؟ مگه من دنبال عزیز شدنم؟ عزیز بشم؟ بعدشم من الان آبروی شهناز رو بردم. اگر این آبروه که واقعا متاسفم برای اون آدم بی آبروه که یک نفر، یک بلاگری از توی ایران بیاد یک ریل 1 دقیقه‌ای بذاره، نظر شخصیشو بگه یا به هر دلیل بیاد یه چیز رو عنوان بکنه، بعد آبروی اونور دنیا بره. بزنی تق تق صدا میده احتمالاً پوران جون، نه؟ بعد نوشته حالم ازت به هم خورد، خیلی حرف مفت میزنی. خب دیگه ولش کنین. آقای موچی هم منتظر منم زودتر باید برم، راه زیاد دارم. الانم ساعت فکر کنم 6 اینطوراست، همه جا خیلی ترافیکه. عاشقتونم بچه ها. خیلی کامنت های آتیشی تر و عجیب غریب تری هست، ولی خب هم الان تایم نشد، همین که لازمه تو یک ویدیو دیگه، تو یک پارت دیگه راجبش صحبت بکنیم. بچه ها چقدر تعجب کردم. آره خلاصه که اینطوری منم زودتر برم. مرسی که ویدیو رو حمایت میکنید. عاشقتونم بچه. یه هول بدین این کانالم 1000 تایی بشه و کلی ویدیوی جنجالی توره. عاشقتونم، میبوسم بهتون. هول شدم و تا ویدیو بعدی خداحافظ.